بعد بیاد داشته باشیم که هدف اصلی نوشته شدن کتاب عبرانیان، رساله عبرانیان، اینه که کهانت عیسی مسیح رو به ما نشون بده. او راجع به چیزهای مختلفی صحبت میکنه. بسیاری فکر میکنن نویسنده پولس بوده و نویسنده هر کی که بوده خیلی راجع به عیسی و برتری او صحبت میکنه، ولی کهانت او رو برای ما خیلی بیشتر نشون میده. واقعا که نویسنده تشریح کرد که خیمه عهد عتیقی سایه از شخصیت اصلی در واقع این کتاب و کتاب مقدس هستش، یعنی عیسی مسیح. دوربین رو از این آیاتی که امروز با هم نگاه میکنیم بر روی خود عیسی بیشتر قرار میده. امروز آیات 11 تا 28 باب 9 رو بررسی میکنیم. سعی میکنم هفته آیه رو امروز تمامشون کنم و بریم برای باب 10 و باب 11 که خیلی دیگه خیلی کار داریم ما در اون کتاب، در اون باب. ولی بله، دوربین بر خود مسیح میره، دوربین بر خون مسیح میره و کاری که او کرد. خیلی برای من جالبه که عیسی مسیح نه فقط کاهن هستش در کلام خدا، بلکه او خود اون خون بره هستش. میدونید وقتی که یوحنا یحیای تعمید دهنده ایستاد در باب اول انجیل یوحنا و اعلام کرد راجع به مسیح، گفت این از بره خدا. تمام عهد عتیق، تمام در واقع توجه چار انجیل بر اینه که عیسی مسیح بره خدا و اون قربانی نهایی خدا هست برای نجات بشر. بریم به آیه 11 نگاه بکنیم. میگوید اما چون مسیح در مقام کاهن اعظم آن امور نیکو رو ظاهر گشت، آن امور نیکو ظاهر گشت که هم اکنون واقع شدن، به خیمه بزرگتر و کاملتر داخل شد که به دست انسان ساخته نشده است و به دیگر سخن به این خلقت تعلق ندارد. بدونید ما تا حالا راجع به خیمه صحبت کردیم، راجع به اون عبادتگاه صحبت کردیم و گفتیم که چطور خدا دستور داده موسی اونو بسازه، چقدر دقیق متراژشو میگه، در واقع آیتم هایی که باید استفاده بشه برای اینکه اون خیمه مقرر بشه. و خیمه هر جا که اونا میرفتن باید باشون میبودش و بعد معبد سلیمان که امروز خراب شده، تخریب شده، هر جا میرفتن باید با حضور خدا میبودن. ولی میگه خود نویسنده عبرانیان میگه چی؟ میگه وقتی عیسی ظاهر شد، در باب اولش میگه چون زمان به کمال رسید، عیسی پسر خدا، آن خدای ندیدنی، خدایی که قابل دسترس نبود برای بسیاری، جسد پوشید. فیلیپیان باب 2، انجیل یوحنا باب اول، بسیاری از کتب عهد جدید اشاره میکنن حالا که عیسی ظاهر شد، آن کاهن اعظم، آن که قرار بود بیاد بعد از اینکه کارشو تموم کرد، یعنی قربانی خودشو پرداخت کرد مثل هر کاهن دیگه ای که سالی یه بار میرفت و قربانی میداد در قدس الاقداس، حالا به خیمه بالاتر بزرگتر رفته. پس راجع به خیمه بزرگتر صحبت میکنه که در آسمان هست. این به معنی نیست که یک مکانی ساخته شده است مجلل که مسلما آسمان مجللتر از زمینه، چون کلام خدا در کتاب مکاشفه باب 19 و 20 و 21 توضیح میده، تشریح میکنه آسمان را، ولی مکانی والاتر، متفاوت. عیسی خودش رو محدود کرد، خدا انسان شد تا اینکه مثل ما بشه، برای ما قربانی گناهان ما رو پرداخت بکنه، اما او به مکانی والاتر تعلق داره. او آسمانی است، او زمینی نیستش، او مثل ما نیستش که از زاد و ولد یک پدر و مادر به این دنیا اومده، او آسمانی هستش. پس به خیمه بزرگتر رفت. پس دقت کنید، تا حالا راجع به خیمه انسانی صحبت کرد، اون چیزی که عبرانی ها، یهودی ها بهش افتخار میکردن. یادمون نره هر موقع که به کتاب عبرانیان برمیگردیم، نویسنده داره با کسانی که از زمینه یهودی به مسیح ایمان آوردن که حالا به خاطر ایمانشون تخریب میشن، در واقع مردم اونا رو مسخره میکنن، بهشون میگن چرا رفتید مسیحی شدی، چرا کافر شدی، به دست میذاره اون چیزایی که اونا بهش علاقه دارن، چیزایی که بهش افتخار میکنن. خیلی امروز هم بازم اسرائیلی ها خیلی چیزا دارن که خودشونو برتر از سایر اقوام میبینن. برای چی؟ برای که قوم خدا هستن، برای که خدا از طریق اونها
با بشر صحبت کرد، از طریق ابراهیم موسی ده فرمان آمد، از طریق دانیال، از طریق داوود، از طریق استر و و و و تمام افراد برای ما بیشتر انجیل و عیسی مسیح هستش. میبینیم که به چیزی که اون افتخار میکرده، حالا دست میذاره میگه خیمه بزرگتر هم هست، یه چیزی والاتر وجود داره. اون چیزی که شما دیدید دیگه نیستش امروز، اون چیزی که شما در کتاب مقدس خوندید دیگه وجود نداره، دیگه خیمه از بین رفته. حالا معبدی هم بود اون موقع البته، ولی اعلام میکنه که مسیح به جای بزرگتر و والاتری تعلق داره و کامله، از هر جهت کامله. میدونی آنچه که انسان خلق میکنه به خاطر که تحت تاثیر گناه هست و دست تاثیر ساخته شده انسان هست، کامل نیست. علم کامل نیست. آنچه که انسان میآفرینه درست میکنه خلق میکنه کامل نیستش. تو همین سن کمی که من و شما داریم، تو این سن زمینی خودمون دیدیم چقدر تغییرات به وجود اومده روزانه سالیانه. بشر هرچی میره جلوتر چیزی جدید کشف میکنه، چیزی جدید درست میکنه، چیزی بهتر درست میکنه که از قبل بهتر هستش. ولی پس کامل نیست انسان. چرا؟ چون مغز ما، چون احساسات ما، چون آنچه که هستیم تحت تاثیر گناهه. حتی ما اگر به مسیح ایمان آوردیم و گناهان بخشیده شده، ولی توی دنیا زندگی میکنه. پس راجع به مکانی بزرگتر و کاملتر صحبت میکنه و ما به اون مکان بالا و کاملتر و بزرگتر تعلق داریم. آمین. حالا که به مسیح ایمان آوردیم به مکانی والاتر تعلق داریم. اینجا زمین مکان ما نیست. در افسوسیان باب اول میگه که شما خدا عیسی مسیح شما رو در جاهای آسمانی نشانده. ما نمیبینیم، شاید احساس نمیکنیم چون محدودیم، تو جسم هستیم. ولی وقتی از این جسم بیرون میایم، هللویا، به حضور ابدی خدا میریم، اون رو بیشتر میتونیم تجربه کنیم و ببینیم. و به دیگر سخن به این خلقت تعلق ندارد. اون چیزی که من و شما میبینیم تعلق نداره. این خیمه شاید چادرش در طی زمان میپوستید، پاره میشد، بعد عوضش میکردن، بعد رفوش میکردن. شاید این وسایلی که با خودشون هم مهم میکردن تحت تاثیر در واقع این مسافرت زمینی 40 ساله که یهودی ها داشتن از بین میرفت بعضی جاش. ولی آنچه که در آسمانه کامل هست عزیزان. تمام کتب عهد عتیق آنچه به طور سمبولیک به کار آینده کامل خدا اشاره داشتن، در مسیح تحقق پیدا کرد. هللویا. و مسیح انتهای همه آنچیز که خدا از قبل وعده داد. برای همینه که ما ایمان نداریم که بعد از مسیح مسیحایی دیگه میان. میدونید؟ مثلا مرمون ها شاهدان یهوه اشاره میکنن و کسان دیگه، یا مثلا این جیزوس اونلیا، کسایی که فقط به عیسی اعتقاد دارن نه پدر و روح القدس، اونا میگن که برنهم یک نبی زمان بعد از مسیح هستش. پیامبر اسلام ادعا میکنه که بعد از مسیح اومده تا کامل بکنه و حالا اومده میگه که اومدم کامل کنم. ما فقط اینا رو میشناسیم. برید هندوستان ببینید صدها نفر ادعا کردن و امروز خیلی ادعا میکنن و چیز عجیب غریبی نیست. در متی 24 مسیح گفتش که در زمان آخر بسیاری میان ادعا میکنن ما پیامبر هستیم، نبی هستیم یا مسیحا هستیم. من خودم قبل از که مسیح ایمان بیارم پیرو یک آقای بودم به نام سن میانگمون که چند سال پیش فوت کردن. ایشون ادعا میکرد من فرستاده مسیح هستم، اومدم کاری که مسیح شروع کرد و کامل بکنم. پس از این افراد هستن، بودن و خواهم بود تا موقع که مسیح برگرده. ولی آن نکته که بعد کلیسا بدونه و دنیا اگر عیزانی بعدن این فیلم رو تماشا میکنن بدونه، اینه که مسیح آنچه را که خدا قول داده بود، آنچه که در قلب خدا بود، یعنی نجات بشر رو کامل انجام داد. او مرد، به روز سوم از مردگان برخاست و او زنده است. قبرش خالیه. اگه مسیح از مرده ها بر نمیخواست کارش ناقص بود. آمین. ولی مسیح از مردگان برخاست. تمام چیزی که در عهد عتیق راجع به کار خدا مسیح موعود گفته شده بود در مسیح تحقق پیدا کرد. خدای متعال در خانه های ساخته شده به دست انسان ساکن نمیشه. اینو در اشعیا باب 66 آیه 1 و 2 میبینیم عزیزان که خدا گفته با اینکه خدا به اینها گفت خیمه بسازن،
و بعد میبینیم در زمان اشعیا معبد ساخته شده، چون سلیمان قبلا اینو ساخته بودش. ولی خدا همون اول هم میگه، میگه من در خانه‌ای که شما بسازید من ساکن نمیشم. امروزه مردم خدا رو در یک جعبه قرار میدن، در یک ساختمون قرار میدن، ادعا میکنن اینجا خانه خدا هستش، ولی اشعیا باب 66 آیه 2 میگه که چی؟ من به خانه های ساخته شده به دست انسان ساکن نمیشم. خداوند چنین میفرماید، ببین آیه شو براتون میخونم، خداوند چنین میفرماید آسمان تخت پادشاهی من است. آسمان دیدین؟ اونجا تخت خداست، اساس خدا اونجا میشینه، و زمین کرسی زیر پایم. چه خانه‌ای برای من بنا میکنید و مکان آرامیدنم کجاست؟ شما چی فکر کردید؟ این همه را دست من ساخته است و بدین گونه همه آنها به وجود آمده. خداوند این را میفرماید. این دوتا آیه را حفظ کنیم حتما، اشعیا 66 1 و 2، و بیاد داشته باشیم خدا شکر برای ساختمان کلیسا. ولی اگه در ساختمان کلیسا بسته بشه، بی معنی است که خدا مکانی نداره که در اونجا ساکن بشه. چرا؟ چون در قرنتیان میگه ما معبد روح القدس هستیم. من و شما که معبد روح القدس هستیم زیر یک ساختمان جمع میشیم که صلیبی داره، یک پودیومی داره، یک نوری داره، یک ساوند سیستمی داره، هر چی که داره. ما کلیسا هستیم، ما خانه خدا هستیم. خدا وقتی که توضیح داد به قوم اسرائیل که در واقع خیمه رو بسازن و بعد معبد رو بسازن، در واقع خدا میخواد در اونجا ساکن بشه که خودشو بر ما آشکار کنه، با ما مشارکت داشته باشه، با ما مصاحبت داشته باشه، رفاقت داشته باشه. حالا در عهد جدید به خاطر که گناه رو عیسی مسیح قربانی کرده و برداشته، او میاد در ما ساکن میشه. هللویا. او در خود ما، که دیگه ما هر جا میریم حضور خدا با ماست. ها؟ این چیزیست که در انجیل ما میآموزیم. آنچه که در آسمانه کامل و زیباست عزیزان. این خیمه رو که با هم بررسی کردیم، اگرچه از طرف خدا مقرر شده بود اما کامل نبود. عیسی هم یک شخصیت آسمانی است. نه فقط خدا خیمه آسمانی داره، بلکه خدا عیسی مسیح خودش آسمانی، از اون زمینی نیستش. اشاره کردم او امروز کاهن اعظم ماست و خیمه بعدی هم آسمانی خواهد. در واقع کتاب مقدس میخونیم که خداوند میگه زمانی میرسه که خیمه خدا با انسانیان، با آدمیان، در بین آدمیان ساکن میشه. خیمه خدا برای اتفاق افتاده، کامل نیست به خاطری که ما بر زمین هستیم، و ولی یک روزی میرسه در آسمان حضور خدا به طور کامل تا ابد. هللویا. ما با ما خواهیم بود و او با ما خواهد بود. بریم آیه 12 رو با هم نگاه کنیم. میگوید و به خون بزها و گوساله ها داخل نشد این کاهن اعظم. اینو میتونید در کتاب لاویان فکر کنم باب 16 باشه تماشا بکنید، نگاه کنید. میگوید اون چیزایی که انسان ها بهش افتخار میکرده، یادمون نره یهودی ها بهش افتخار میکردن و راجبش خیلی حرف میزدن، میگوید که عیسی با وسیله خون بز و گوساله نبود که به حضور خدا آمد، به قدس الاقداس وارد شد و قربانی رو پرداخت کرد. اتفاقا بزها و گوساله‌ها و تمام حیوانات که قربانی می‌شدن، بره‌ها، ساخته دست مسیح هستن. او همه اینا رو خلق کرده. بلکه یک بار، می‌خوام اینو در ذهنمون داشته باشیم، یک بار، نه هر سال در روز کفاره، یک بار برای همیشه. چقدر زیبا توضیح میده نویسنده عبرانیان. یک بار برای همیشه به خون خود، هللویا، به قدس الاقداس داخل شد و راهایی را حاصل کرد. خداوند متشکریم عیسی مسیح. ما لایق نبودیم، ما باید به خاطر گناهامون هلاک میشدیم، ما باید به جهنم میرفتیم، عذاب میکشیدیم، ولی تو به دنیای ما آمدی مسیح جان. یک بار رو صلیب، او هر سال نمیاد روی صلیب بمیره، او هر هفته یک شنبه رز بر روی صلیب نمیمیره. برای همین که کلیسای پروتستان اگه صلیبی هم رو دیوار کلیساشون دارن، عیسی روش نیست. عیسی رو صلیب مرد، اما روز سوم از قبر برخاست. او دیگه رو صلیب نیست، او دیگه در قبر نیستش، او در قلب‌های ما هستش. یک بار برای همیشه، هللویا، برای همگان، یعنی کسانی که قبل از مسیح هستن، در زمان مسیح هستن و بعد از مسیح هستن. میدونید یکی از اناجیل میگه وقتی مسیح
رو در قبر گذاشتن، اون مصلوب شد در قبر گذاشتن، او به دنیای مردگان رفت. حالا وقتش است که صحبت کنیم. سه روز در اونجا بشارت داد. در اونجا چی کار کرد در آسمان میفهمیم، چون اونجا نوشته نشده کلام خدا. ولی یک بار برای همیشه جریمه گناهان بشر رو داد، هر که به او ایمان بیاره. من نمیدونم اگه مردگان فرصت داشتن که در اون دنیا به مسیح ایمان بیارن، بلکه مسیح رفت اونجا، ولی مسیح رفت و اعلام کرد من مردم برای گناهان بشر. قبل از اون برای گناهان بشر نمرده بودش، من رو جنس نپوشده بودش. ولی میگه یک بار برای همیشه به خون خود به قدس الاقداس داخل شده و رهایی را حاصل کرد. اینجا یک معاوضه صورت گرفت. ها؟ در گذشته اگه بینید ما دار راجع به عهد و پیمان بررسی کنید، در اینترنت و در کتاب ها بخونید، من بکنم بارها راجع به موضوع صحبت کردم و پیاماش در اینترنت هستش. پیمان های مختلفی وجود داشت، مردم به طرق مختلف با هم عهد می‌بستن، پیمان می‌بستن. و ما می‌خونیم که در بعضی از این فرهنگ‌های باستانی افراد حتی رگ خودشون رو می‌زدن و دست خودشون رو دست همدیگه می‌ذاشتن، خون روی خون قرار می‌گرفت و عهد می‌بستن. امروز در نسل ما وقتی زن و شوهر می‌خوان ازدواج کنن، حلقه به همدیگه می‌دن، حلقه به همدیگه می‌دن، یا اگر جای عهد می‌بندن قراردادی رو می‌نویسن. عیسی مسیح با خون خودش عزیزان برای که ما را برهانه، برای اینکه رهایی رو به وجود بیاره، عهد و پیمان بست. خدا در عهد عتیق با افراد مختلفی عهد و پیمان بستش. راجع به عهد صحبت میکنیم، میگوید زیرا اگر خون بزها و گاوها، آیه 13، و پاشیدن خاکستر گوساله بر آنان که به لحاظ آیینی ناپاکن ایشان را تقدیس میکنند، اونا معتقد بودن که اگه این بز رو قربانی کنن، گاو رو قربانی کنن، خونش رو بپاشن در قدس الاقداس، اگه یادتون باشه، خاکستر اون رو بپاشن بر در واقع مذبح، باعث میشه اینا نجات پیدا بکنن. سالیه بار این کار رو میکردن، اینا نجات پیدا بکنن تا به ظاهر پاک بشن. از نظر ظاهری درونشون که عوض نمیشد که، چون دوباره گناه میکردن، سال بعد دوباره بعد برمیگشتن، اما از نظر ظاهری اونو بخشیده می شدن. می دونید کاری که مذهب انجام می ده اینه که ظاهرن چیزی رو عوض می کنه. مردم ریش می زارن، مردم چادر سرشون می کنن، مردم نمی دونم لباسه مخصوص تنشون می کنن. ظاهر رو مذهب تغییر می ده، نشون می ده. اما درون چی؟ درون انسان چجوری پاک و طاهر می شه؟ می گه خون گاو و گوساله و نمی دونم بزها ظاهر اینها رو تقدیس میکرد، اعتقاد اینها بودش. داره با یهودی ها صحبت میکنه، یهودی ها که مسیحی شدن، یادمون نره اجداد شما اینجوری بودن، خود شما اینجوری بودید تا قبل از که مسیح ایمان بیارید. آیه 14 میگه چقدر بیشتر، هللویا، با هم بگیم چقدر بیشتر، اگه خون بز و گاو و گوساله طاهر میکرد، خاکستر اون طاهر میکرد، چون یادتون باشه که از قربانیای بود که کاملا میسوزوندنش، چقدر بیشتر خون مسیح. در این دوتا آیه، یعنی آیه 12 و 14، دو بار راجع به خون مسیح صحبت میکنه. چقدر بیشتر خون مسیح که به واسطه آن روح جاودانی، به روح القدس اشاره میکنه، خیشتر را بی عیب به خدا تقدیم کرد. قربانی مسیح بی عیب بود، همونطور که قربانی های عهد عتیق که یهودی ها میگذنن، حتی یک لک هم نباید میداشت روی اون بره، حتی یک لک هم نباید میداشتش. اگه پا شکسته بود نمیتونستن قربانیش کنن، باید بی عیب میبود که اشاره میکنه به مسیح. قربانی ها همه اشاره میکنن به مسیح. پس من و شما نمیتونستیم قربانی گناهانون بشیم. یک پیامبری به نام موسی نمیتونست، ابراهیم نمیتونستش، چون اونا بی عیب نبودن، گناهاشون نوشته شده. ابراهیم دروغ گفت، موسی زد تو گوش یه نفر مرد، عصبانی شد، نمیتونستم برای گناهان ما قربانی بشن. باید قربانی بی عیب می بودش. و اینجا در آیه 14 میگوید که چقدر بیشتر خون مسیح که به واسطه آن روح جاودانی پیشتر را بی عیب به خدا تقدیم کرد، وجدان ما را، درون ما را، دقت میکنید، وجدان ما میگه ما گناهکاریم، بدبختیم، احتیاج به کمک داریم،
خداوند بیا منو آزاد بکن، وجدان ما رو از اعمال منتهی به مرگ پاک خواهد ساخت. تا چی بشه؟ تا بتوانیم خدای زنده را خدمت کنیم. شما اول باید طاهر بشی، من باید اول طاهر بشم، اول باید تسویه حساب بکنم که بتونم خدمت بکنم. کاهن اول باید خودش رو قربانی میکرد، برای خودش قربانی میگذرون، تکلیف خودش و خانوادهش رو در حضور خدا معلوم میکرد، بعد میرفت به خانه خدا، به قدس خدا و قدس الاقداس خدا و قربانی میکرد. پس مسیح با خون خودش نه فقط گناهان ما رو بخشید، جریمه رو پرداخت کرد، بها رو داد. چرا خون؟ چون در خون عیسی مسیح قدرت و نجات برای همه کس نهفته است. عیسی با خون خودش جریمه همه ما رو پرداخت کرد. خون عیسی خون الهی مخصوص خود به او بودش و این راز قدرت خون مسیح است. چند دقیقه میخوام راجع به خون مسیح با شما صحبت کنم. خون عیسی زندگی رو برمغان میاره، حیات رو. برای همه که در مراسم شام خداوند میخونیم اشعار ربانی که آب انگور، استاره انگور، شراب، آب انگور، مسیح میگه بخور، این از خون من. چرا؟ چون نشانگر و سمبل حیات خدا هست. ما خون خدا رو نمیخونیم که، به طور سمبولیک خدا من اشاره بکنه. او گفت هر که جسد مرا خورد و خون مرا نوشد حیات جاودانی دارد و من در روز آخر او را خواهم برخیزانید. یوحنا باب 6 آیه 54. اقتدار و برکت در خون عیسی مسیح نهفته است عزیزان. هللویا. خون عیسی مسیح خونیست بی عیب و کامل و بی گناه. خون عیسی مسیح خاص و منحصر به فرد خالصه، درش گناه وجود نداره. شاید یک کسی که به دنیا آمد، ما میخونیم بعضی از این افرادی که در عهد عتیق هستن متاسفانه به صورت اشتباهی شک گرفتن، متولد شدن، مثل سلیمان. داوود زنا کرد با یه خانومی، بچه اول فوت کرد، بچه دوم سلیمان به دنیا آمد. گناه در خون او بودش. انسانی که از ذات آدم و حوا هست، از نسل آدم و حوا هست، در خون او گناه وجود داره، ولی در خون مسیح هیچ گناهی وجود نداره. او خالصه، او بیعیبه. هللویا. خون عیسی مسیح خون ابدی و ازلی هستش. خون عیسی مسیح پایدار و ثابت هست، همونطور که گفتم. و خون عیسی مسیح خون گرانبها هستش. سرودهای زیادی در مورد خون مسیح در کلیسا سرایده میشه. خون در مسیح، خون مسیح قدرتیست بی همتا. خون مسیح برای ما خیلی مهمه. خون عیسی مسیح محافظ ما هست. در عهد عتیق یهودیا باید بر چاردر خونهشون خون بره قربانی رو میگذاشتن که وقتی فرشته مرگ عبور میکنه که میبینه اون خون در چارچوب خونه هست. حالا یک پیام خیلی زیبایی داره این قسمت. در واقع کسی در اون خونه فوت نمیکنه، بچه ذکور اون خونه فوت نمیکنه، اما خونه هایی که در چارچوب خونهشون خون قربانی قرار نداشت، بچه های نخست اونها فوت میکردن، فوت کردن، کشته شدن. در خونه ما، در قلب ما، در زندگی ما خون مسیح مقرر شده. من میخوام یه کاری بکنیم به طور سمبولیک عزیزان. در منزل خودتون، در هر گوشه گوشه خونتون به طور سمبولیک را برید و خون مسیح رو اعلام کنید. در اتاق بچه هاتون، در پشت میز نهارخوریتون، در هر جایی در ورودی بگید خون مسیح را میپاچم. در اتومبیلتون، در محل کارتون، در هر جایی بگید خون مسیح، چون در خون مسیح حفاظت الهی وجود داره. خدا خون مسیح رو با ارزش میشماره، چون مسیح بی عیب بود، در او گناهی یافت نشد. حتی افسر رومی وقتی مسیح رو میکشتن گفت این شخص حقیقتاً بی گناه هستش. او بی گناه بود، او گناهی نکرده بود که به خاطرش باید کشته بشه. ما هرگز نمیخونیم که مسیح گناهی کرده باشه. در عهد عتیق کاهن به جای ما به قدس الاقداس میرفت، اما در عهد جدید عیسی کاهن اعظم، اعظم ما، وارد مکانی والاتر میره. هللویا. او به مکانی والاتر رفت، به آسمان رفت، اونجایی که ایش تعلق داشت. او امروز در دست راست خدای پدر هست. عهد جدید او
کامل کننده عهد عتیقی هستش که خدا با انبیا بستش. خداوند میخونیم که با افراد مختلف در عهد عتیق پیمان میبنده، با آدم و حوا پیمان میبنده، با نوح عهد میبنده که رنگین کمان رو مقرر میکنه، با ابراهیم عهد میبنده میگه نسل تو رو بارور میکنم، با موسی عهد میبنده، با داوود عهد میبنده، با افراد مختلف عهد میبنده. اما عهد جدید عیسی مسیح نه فقط عهد خدا با انسان هستش، بلکه عهدی است که با خون، نه یه قربانی زمینی، بلکه خون قدوس و پاک خدای متعال بحث شده. از این جهت نویسنده داره با عبرانی ها صحبت میکنه، با من و شما صحبت میکنه که قدر ایمانمون رو باید بدونیم، چون مسیح برای گناهان ما جان خودش رو فدا کرده. آیه 15 رو با هم نگاه کنیم. از همین رو مسیح واسطه عهدی است، اون پله واسطه ما، آن کسی که ما را به حضور خدا میبره عیسی مسیح است، نه رسولان، نه مادر مسیح، اونا به خاطر گناه ما نمردن، نه انبیا قبل از مسیح، نه انبیایی که بعد از مسیح اومدن و ادعا کردن از طرف خدا هستن. او واسطه عهد است. چگونه واسطه عهد هستش؟ با خون مبارک خودش که بین خدا و انسان میبنده، تا فراخواندگان بتوانن میراث جاودانی موعود را دریافت کنن. میراث جاودانی. عزیزان، دنیا با تمام وسوسه هایی که درش وجود داره، تمام شهوات دنیوی که درش وجود داره، شاید زیبا به نظر برسن ولی ابدی نیستن. تنها چیزی که ابدی هست رابطه ما با خدا هست. پس ما باید دنیا خودمونو بکشیم بیرون، از آنچه که دنیا به ما آفر میکنه، به ما پیشنهاد میکنه که ما ازش لذت بریم، خودمونو آزاد بکنیم در روزه و دعا، در ماندن در حضور خدا و به او نزدیکتر بشیم. چون این میراثی که خدا با عهد خودش با ما بسته جاودانیه، ابدی هستش. هللویا. زیرا اکنون مرگی رخ داده که آنان را از گناهانی که در متن نخست واقع شد رهایی ببخشد. مسیح وقتی رو صلیب مرد، وقتی عهد جدید رو آورد، او با این کار خودش ما را از محکومیت عهد عتیق آزاد کرد. ما در عهد عتیق محکوم بودیم چون نمیتونستیم اونو انجام بدیم. یک یهودی محکوم میشدش، اما توسط عهد جدید ما از این محکومیت بیرون میمدیم. هللویا. پس راجع به یک عهد والاتر صحبت میکنه، او راجع به برتری عیسی در تمام این فصلای کتاب عبرانیان صحبت میکنه. حالا در راجع به این عهد صحبت میکنه که این عهد برتر هستش. آیه 16، زیرا در هر عهدی لازم است مرگ عاملی که عهد را رسمیت میبخشد به میان آید. ما نگاه میکنیم چرا خون؟ چون خون حیات انسان هستش. انسان بدون خون میمیره. انقدر این موضوع مهم و حیاتی هست که خدا به وسیله قربانی عیسی مسیح این عهد رو میبنده. عامل عهد چیه؟ خون مسیح هستش. آیه 17، زیرا هر عهدی تنها بر اساس چنین مرگی ارزش قانونی مییابد به حیات، چون تا زمانی که عامل رسمیت بخشنده به عهد زنده است، آن عهد اعتباری ندارد. پس دقت کنیم که مرگ مسیح برای ما خیلی مهمه. چرا من روی میستم؟ چون کتابی که هموطنان ما پیروش هستن داره میگه که مسیح رو صلیب نمرد، و این ضد انجیل هستش که اگر مسیح نمرد پس قربانی گناهان ما رو کی پرداخت کرد؟ کی پرداخت میکنه؟ بری بزن تو سرت گریه کنی بگی خداوند گناهان من رو ببخش. چقدر راحته که انسان گناه بکنه، بره صدقه بده بگه خداوند من رو ببخش، به این طرف به اون طرف دعا کنه بگه خداوند من رو ببخش. نه، خون عیسی مسیح هستش که باعث شد گناهان ما بخشیده بشه. مرگ مسیح برای ما خیلی مهمه، قیام مسیح از مردگان برای ما خیلی مهمه. تا چند وقت دیگه نزدیک میشیم به عید قیام مسیح از مردگان، به جمعه و صلیب مسیح نزدیک میشیم. نه سالی یک بار او رو پاس بداریم، بلکه هر روزه
باید بیاد بیاریم که مسیح برای ما مرده. ارزش خون مسیح برای ما خیلی گرانبها هستش. زیرا هر عهدی آیه 17 تنها بر اساس چنین مرگی ارزش قانونی داشت، چون که تا زمانی که عامل رسمیت بخشنده به عهد زنده است آن عهد اعتباری ندارد. چقدر نویسنده عبرانیان زیبا حقایق عهد جدید رو توضیح میده. خدا رو شکر. آیه 18، از همین رو حتی عهد نخست نیز بدون خون قابل اجرا نبود. دوباره برمیگرده به تورات اشاره میکنه، به آنچه که اونها بهش اعتقاد داشتن. یادتون میاد عهد عتیق، کاهن وقتی میره به قدس الاقداس بعد خون میپاچید، بعد خون میریختش، قربانی میشد. حتی عهد عتیق با خون رسمیت پیدا میکرد، ولی اون خون قربانی های حیوانی بود، مخلوق بود، ولی جالا خون خود خدا هستش. خدا اینقدر من شما رو دوست داره که به خاطر ما خون خودش رو میده، خودش قربانی میشه. ای خدا و چشمان ما رو باز کن تا اهمیت خون مسیح را درک کنیم. آیه 19، آن هنگام که موسی هر یک از احکام شریعت رو به تمامی قوم اعلام کرد، که توضیح دادیم هفته گذشته خون گوساله را گرفته همراه با آب و پشم قرمز و شاخه‌های زوفا بر تومار و همه قوم پاشید. اصلا عهد عتیق با خون شروع شد. همه سمبول مسیح است. هللویا. نمیدونم چقدر موسی در 40 روزی که بالای کوه بود خدا اینا رو براش مکشوف کرد، ولی امروز ما اینو میفهمیم. نویسنده عبرانیان برای ما باز میکنه که چگونه مسیح مرد، خون خودش رو داد، و آنچه که موسی کرد سمبولیست از مسیح. آیه 20 میگوید و گفت این از خون عهدی که خدا شما را به هنگام به نگاه داشتنش حکم فرموده است. هللویا. پس تمام عهد، برای همینه که یک ایماندار مسیحی حالا شاید تازه نو ایمان که هست، بعد عهد جدید رو بخونه، انجیل یوحنا رو بخونه و اینها رو بیشتر درک بکنه، باید بره عهد عتیق و تمام اینها رو بیاموزه و مکاشفات کتاب مقدسی رو دریافت بکنه از خداوند، که خداوند توضیح میده که چقدر همه اینا کار رو توسط مسیح کامل کرده. خروج باب 24 آیه 8 رو میتونید بخونید. اما عهد جدید چیست؟ خیلی خلاصه میخوام بگم. شما حتما در این چند وقت که به مسیح ایمان آوردید راجع به عهد جدید زیاد شنیدید و میشنوید بعداً حتما. عهد جدید چیست؟ کلمه‌ای که به کار رفته در زبان یونانی دیاتکه هستش. عبارت دیاتکه به معنای پیمان و یا قرارداد هستش. هللویا. خدا با انسان قرارداد ببنده. عهد برتر، عهد کامل در مسیح تحقق پیدا کرد، چون عیسی بی عیب بود، کامل بود، و حالا قربانی او هم کامل هست و بی عیب هستش. این پیمان شامل مرگ و قیام مسیح از مردگان و ایمان ما هست، که آیه 18 بهش اشاره کرد که اگر عهد نخست بدون خون ریخته نمیشد قابل اجرا نمیشدش. پس مسیح هم این کار کرد که ما متوجه بشیم و درک کنیم که چقدر این عهد جدید با اهمیت هست. عهد جدید عهدیه که انسان رو از درون متحول میکنه. عهد عتیق ظاهر رو میپوشوندش. گناه کردم، قربانی میگذنم، حالا چی میشم؟ به طور ظاهری خدا منو میبخشه. اما عهد جدید عهدیست درونی که از درون ما رو متحول میکنه. این تغییر تحمیلی یک تحمیلی از بیرون نیستش. این تبدیل چیزیست که از درون اتفاق میفته. حالا که مسیح ما رو آوردیم، حالا ما میخوایم اراده خدا رو داوطلبانه انجام بدیم. تحمیل نشده به ما. ما مجبور نیستیم، بلکه کار عظیم خدا باعث شده که ما دگرگون بشیم. در عهد جدید خدا نخست به قلب انسان میپردازه، با قلب انسان کار داره. عهد عتیق اینطور نبود. او یک وظیفه رو انجام میداد. گناه کردم، حالا باید برم عذرخواهی کنم. میرفتش به پیش کاهن اعظم، پیش کاهنی و قربانی رو میگذن، یه بچه رو میداد، خوشحالم بود که گناهام مخشوده شده. اما در عهد جدید ما میخونیم که خدا با قلب انسان کار داره. قلب ما برای او مهم هستش. خب آیه 21 رو با هم نگاه میکنیم. میگوید همچنین آن خون را بر خیمه و بر هر آنچه در آیین‌های آن به کار میرفت پاچیدش.
یادتون میاد خیمه خود خدا هستش، خیمه اشاره میکنه به رابطه ما با خدا، خیمه رو تقدیس کرد. آیه 22 در حقیقت بنابر شریعت تقریبا همه چیز به وسیله خون پاک میشود. دوباره اشاره میکنه اینقدر که این موضوع مهمه و بدون ریختن خون آمرزشی نیست عزیزان. همه گناه کردن و جلوی خدا قاصرن، عادل نیست یکی هم نه، کلام خدا میگه همه به خون مسیح نیاز دارن. عزیزان فریب نخوریم که حالا اگه مادرم، پدرم، برادرم، خواهرم ایمان نیاورد، بالاخره خدا یه کارش میکنه در آسمان. اونها به خون مسیح احتیاج دارن. من و شما به عهدی که به مسیح بست، مسیح با ما بست، با انسان، با بشر بست احتیاج داریم. همه احتیاج دارن. عیسی نه فقط کاهن است، بلکه خود قربانی هستش. اوه ای خداوند. ببینید چقدر این عهد کامل تره. کاهن عهد عتیق یه قربانی رو می آورد، یه بره رو می آورد، یه گاو و گوساله رو به حضور خدا قربانی می کرد. کاهن اعظم عهد جدید یعنی عیسی نه فقط کاهنه، بلکه خودش هم خودش قربانی هستش. یکی از اسامی عیسی مسیح بره خدا هست. بره بی ای به خدا. کتاب مکاشفه رو بخونید. بره بی ای به خدا. اسم جاودانی عیسی مسیح. او که مرد و زنده شد. هللویا. آیه 23 پس می باید شبیه چیزهای آسمانی با این قربانی ها پاک شود، اما اصل آنها با قربانی های بهتر از اینها. ببینید وقتی که خدای ماکتی رو میده به موسی نشون میده، میگه موسی خیمه رو اینجوری درست کن، به عبارتی داره راجع به عیسی صحبت میکنه، عیسی رو بهش نشون میده. نمیدونم شاید موسی ندید در بالای کوه وقتی خدا با او صحبت میکرد، شاید هم دید، خدا چشاشو باز کرد. ما در عهد جدید میبینیم که در بالای کوه مسیح میاد و با موسی دوباره ملاقات میکنه. آسمان متوجه میشیم چه اتفاقی افتاد. اما خدا ماکت آسمانی رو بهش نشون میده، میگه موسی این ماکت آسمانیه، خیمه رو اینجوری بساز. تمام این خیمه به این معنا هستش و موسی وفادارانه این کارو میکنه. ترجمه تفسیری آیه 23 میگوید به همین دلیل خیمه مقدس زمینی و متعلقات آن، اون نان و شمدان و مذبح و همه اینا که نمونه و وصایی از چیزهای آسمانی می بود میباید همه با خون حیوانات پاک می شدن. اونا خودشون چون زمینی بودن، ساخته دست انسان بودن، بعد اول تقدیس می شدن. امروز هم اسرائیلی ها و یهودی ها خیلی چیزها رو تقدیس میکنن. مغازه میخوان شروع کنن، رستوران میخوان شروع کنن، ربای بعد بیاد و یک دعای بخونه، یک مراسم های مذهبی انجام بده تا تقدیس بشه. برای غذاشون بعد این کارو بکنه، لباس ها پوشیدن بعد این کارو بکنه، ازدواجشون، خیلی رسم و رسوم و سنت ها دارن که هنوز بهش پایبند هستن و تقدیس میشد. ولی عیسی مسیح آن قربانی نهایی، او کامل هست، او کامل بود، نیازی به تقدیس شدن نداشت. در چهار آیه بعدی ما مسیح رو میبینیم که مکان آسمانی رو برای ما تدارک میبینه، چیزی که در انجیل هم راجبش میخونیم. آیه 24 رو نگاه کنیم با هم دیگه. زیرا مسیح به محرابگاهی داخل نشد که ساخته دست بشر و تنها شبیه محرابگاه حقیقی باشد. اون محرابگاه زمینی شبیه اون چیزی بود که در آسمان بودش. کپی برابر اصله، نه؟ بلکه به خود آسمان داخل شد. رفت کجا؟ اون مکان اعظم، اون مکان اصلی، اون جایی که موسی ازش نمونه برداری کرد تا اکنون به نمایندگی از ما در حضور خدا ظاهر شود. هللویا. یه روزی ما به حضور خدا میریم، عیسی مسیح به ملاقات ما میاد، به پیشواز ما میاد، میگه خوش آمدی دختر من، پسر من به آسمان. یه روزی میریم به حضور خداوند. اما عیسی قبل از ما رفت. او برادر ارشد ما هست در خداوند که ابتدا به آسمان وارد میشه، وقتی از مردگان زنده میشه و به آسمان صعود میکنه. همین رو برای ما نمونه میذاره عیسی مسیح. و یک روز ما به حضور ابدی خدا میریم، در حضور خدا، به نمایندگی از ما در حضور خدا ظاهر شده. هللویا. هللویا. رو همین هم میشه ایستاد صحبت کرد. اون نماینده ما در آسمانه، او برای ما شفاعت میکنه. ترجمه زیباییه. هزارین و زیبا میگه.
عزیزان به خودمون نگاه نکنیم که آیا لایق هستیم یا نیستیم، چون ما لایق نیستیم، بلکه به مسیح قربانی کامل و نهایی خدا نگاه بکنیم، به خون مقدسی که او بر روی صلیب داد که حالا به آسمان رفته، به نمایندگی ما در حضور خدا، و کلام خدا میگه برای ما شفاعت میکنه و دعا میکنه عیسی مسیح. در یکی از این جلسات گفتم بودم عزیزان عیسی مسیح داره برای ما 24 ساعته 7 روز هفته شفاعت میکنه، ما چرا در حضور خدا دعا نمیکنیم؟ ما چرا به حضور خدا نمیریم؟ قابل توجه عزیزانی که اهل دعا نیستید، فقط حرف از دعا میزنه. یه عده میگن دعا خوبه، دعا کنیم، دعا، ولی یه عده هستن که دعا میکنن. خدا رو شکر کلیسای ما به سمت دعا داره میره، خیلی بیش از اینا احتیاج به دعا داره. خود من بیش از اینا به دعا احتیاج دارم. بچه‌ها دعا خوب حرف نزنیم، دعا بکنیم. عیسی مسیح 24 ساعته 7 روز هفته برای ما داره شفاعت میکنه. آیه 25 و نیز به آنجا داخل نشد تا خیشتن را بارها چون قربانی تقدیم کند، همانند کاهن اعظم که هر سال به قدس الاقداس داخل میشود، آن هم با خونی که خون خودش نیست. آیه 26 زیرا در این صورت مسیح میباید از زمان آفرینش جهان، خیلی زیبا صحبت میکنه نویسنده عبرانیان، بارها رنج کشیده باشد، بارها بعد میمد میمرد و زنده میشد، ولی او یک بار این کار کرد در زمان معین و کامل خدا. اما او اکنون یک بار برای همیشه در نقطه اوج تمام آثار ظاهر شد تا با قربانی خود گناه را از میان بردارد. درس اول عبرانیان را حتما گوش کنید اگر یادتون نمیاد یا نگاه نکردید، راجع به این صحبت کردیم و میشه یک جلسه گذاشت فقط چرا مسیح باید 2000 سال پیش در زمانی که رومی ها حاکم بودن، در اون تاریخ به خصوص که هیرودیس پادشاه بود، قیصر امپراتور بود، مسیح بعد به دنیا میمد. زمان کامل خدا، خدا زمانهای کامل داره، برای هر چیزی خدا زمان کامل داره، همه چیز معینه نزد خدا. برای جواب دعای شما خدا زمان معین داره. تنها چیزی که ما باید انجام بدیم و بدونیم اینه که به او اعتماد کنیم. گاهی وقتا ما اینقدر غر میزنیم و اینقدر فضولی میکنیم تو کار خدا، میخوایم کار خدا رو جلو بندازیم با کار انسانی. میدونی یعقوب این کار کرد، برای که برکت رو بگیره پدرش رو فریب داد. من میگم بعضی از ما ایماندارا اینجوری هستیم، برای که برکت بگیریم زیر پایین رو خالی میکنیم، یا پشت سر این حرف میزنیم، یا این کار رو انجام بدیم، کار انسانی میکنیم. اینا کارهای یعقوبی هستش. کاری که باید ایماندار انجام بده اینه که به زمان کامل خدا اعتماد کنه. میگوید برای همیشه در نقطه اوج تمامی آثار مسیح ظاهر شد. خداوند تو شکر میکنم که در زمان معین توسط دختری به نام مریم باکره، در آخری پست، در آخری حقیر، در دهکده‌ای که کسی نمیدونست اصلا کجای زمین هست، تو به دنیای ما اومدی. شکرت میکنم. کارهای تو عجیبه، راههای تو متفاوته ای خداوندا، تاریخهای تو متفاوته. به ما بیاموز که تاریخهای تو رو بفهمیم ای خداوندا. تاریخهای خودمون رو به تو تحمیل نکنیم ای خداوند، بلکه تاریخهای تو رو بیاموزیم، راههای تو رو بیاموزیم ای خداوند. ما رو از خودمون خالی کن و ما رو از آسمان پر کن. چقدر آیه زیبایی آیه 26. یک بار. چند بار در این آیات گفت یک بار، یک بار، یک بار. یک بار برای همیشه، forever, eternity, برای همیشه در نقطه اوج تمامی آثار ظاهر شد تا با قربانی خود گناه رو از میان بردارد. هللویا. مسیح روی صلیب 2000 سال پیش گناه رو از برداشت از وسط. یه دیواری بود مثل دیوار برلین، نه یادتون میاد چند سال پیش دیوار برلین آلمان رو از هم جدا کرده بود، شکستنش، برداشته شد. البته قسمتش هست که مردم میرن اونجا بیادشون میاد که چقدر دیوار جدایی ها بوده، دیوار جدایی که بین کره جنوبی و کره شمالی هست که دعا میکنم برداشته بشه، جدایی هایی که بین انسان ها وجود داره و این جدایی هم هست که بین ما و خدا بودش. مردم دعا میکنن، روزه میگیرن، صدقه میدن، مراسم انجام میدن، اما به گوش خدا نمیرسه.
اگر گناهشون برداشته نشه. عزیزا وقتی ما گناه میکنیم دیواری بین ما و خدا قرار میدیم. گناه نکنیم، به خودم میگم گناه نکنیم، بلکه گناه رو خراب کنیم، اون دیوار رو خراب کنیم، از گناه فرار کنیم مثل یوسف. چون عیسی گناه رو از میان برداشته، ما دیگه گناه درست دیوار نسازیم بین ما و خدا. مسیح مکنون زنده و پرجلال در دست راست خدای پدر است. آیه 27 نگاه کنیم، تمام داریم میکنیم قسمتو. همان گونه که برای انسان یک بار مردن و پس از آن داوری مقرر است، یا داوری میرسه، کلام خدا اشاره میکنه به رسیدن داوری، داوری نهایی، یک بار مردن هست. راجع به مرگ حتما توی این سلسله دروس عبرانیان صحبت میکنیم، اما دو نوع مرگ در کتاب مقدس، دو نوع داوری در کتاب مقدس وجود داره. دو نوع داوری، داوری یک نوع داوری مجازاتی است که خداوند برای بدکاران نازل میکنه، کسانی که در واقع نخواستن توبه کنن، نخواستن از گناهشون عقب بکشن، یا ایماندارایی که با گناه بازی کردن، داوری خدا بر حالشون هستش. کسایی که به خون مسیح ایمان آوردن به خاطر گناهاشون دیگه داوری نمیشن، اما داوری نهایی خدا داوری هست برای ایمانداران که در حضور خدا میستن، در برابر تخت فیض خدا میستن، بابت کارهایی که کردن و نکردن به خدا پاسخگو خواهند بود. مسیح گفت برای هر کلمه که از دهان شما خارج میشه باید جواب پس بدید. بابت هر کاری که ما میکنیم در آسمان ثبت میشه، ثبت میشه. این شخص خوبی کرد، این شخص نسبت به دیگران بدگویی کرد، ثبت میشه. هر خدمت که انجام میدیم ثبت میشه، هر خدمت که انجام نمیدیم ثبت میشه. داوری بعدی خدا، داوری نهایی خداوندی که در پایان دنیا رو خواهد داد. مردم فکر میکنن که زندگی همینه، هر کار دلمون میخواد میتونیم بکنیم، اما داوری هم وجود داره. خداوند اقتدار داوری نهایی بر نوع بشر رو به عیسی مسیح واگذار کرده. یوحنا باب 5 آیه 22، در برابر عیسی میستیم و عیسی تمام مردم دنیا رو که به او پشت کردن، به او نیزه زدن، به او ایمان نمیارن، او را مسخره میکنن، داوری خواهد کرد. هر کسی باید در حضور تخت داوری مسیح بیسته. دوم قرنتیان باب 5 آیه 10، دوم قرنتیان 5:10. اما رومیان باب 14 آیه 10 تا 12 میگوید همه پیش مسند مسیح حاضر خواهیم شد. پس هر یک از ما حساب خود را به خداوند خواهد داد. دوم قرنتیان باب 5 آیه 10 به ما میگوید زیرا لازم است که همه ما باید در پیش مسند خداوند عیسی مسیح حاضر بشیم، تا هر کس اعمال بدنی خود را بیابد به حسب آنچه کرده باشد، چه نیک چه بد. خدا محبت هست، اما خدا عادل هم هست. عیسی مسیح دفعه بعد که برگرده، اون عیسی مسیح نیست که مردم نگاه کردن گفتن چقدر مهربونه، او را کشتن به خاطر که مظلوم واقع شد و اینها. او به عنوان یک داور عادل میاد. مکاشفه رو بخونه توضیح میده. در مضمون واضح است که هر دو قسمت کلام خدا خطاب به مسیحیان هستش عزیزان، نه به بی ایمان ها. بعضی ها فهم میکنن مسیحی ها دیگه همین فیض دیگه، زندگی فیض بخش خدا هستش. بله خدا فیض بخشیده، ولی بابت هر آنچه میکنیم در برابر خداوند تخت قضاوت خداوند میستیم، تخت فیض خداوند میستیم و در واقع نسبت به ایمانمون و عملکردمون پاسخگو خواهیم بود. در رومیان باب 8 به ما میگه که ما هرگز به خاطر گناهان بخشیدمون گذشتمون داوری نمیشیم، چون مسیح جریمه اونا رو پرداخت کرده. اما خدا به ما برای زندگی ما پاداش میده. خیلی مهمه، نگید حالا ما وارد بهشت بشیم کافیه. خدا پاداش های مختلفی رو مقرر کرده. ما بر اساس چه چیزی داوری میشیم؟ اینو میگم و این قسمت از درس رو با هم تمام میکنیم. ما بر اساس چه چیزی داوری میشیم؟ اولین چیزی که ما داوری میشیم، ما ایمانداران، این هستش که آیا چقدر فرمان اعظم مسیح رو اطاعت کردیم. متی 28 آیه 18 تا 20 مسیح فرمان داد
که برید و انجیل موعظه کنید. خب یه روزی میپرسه از ما، میگه تو این کار کردی یا نکردی؟ آخه میترسیدم تو ایران میگرفتن منو، بعض از ایماندارا قایم موشک بازی در میارن. من نمیگم بریم تو خیابون ما کار دست خودمون بدیم، ولی نمیتونیم هم بیتفاوت باشیم. طرف میبینی در سال 1396 یک نفرم توسط ایمان نیورده، یک نفر تون بشارت نرده. ما باید این کارو بکنیم. ما بر اساس اینکه چقدر بر گناه پیروز شدیم داوری میشیم. خدا انتظار نداره ما کامل باشیم، ولی خدا انتظار داره از ما که ما بخوایم از گناه فاصله بگیریم. کشیش هایک میگه روزه و دعا میشکند مرا تا شبم شبیه عیسی. میخوای از گناه فاصله بگیری، بعد در روزه و دعا باشی. رومیان باب 6 آیه 1 تا 4، ما داوری میشیم بر اساس اینکه چقدر تونستیم زبانمون رو کنترل کنیم. چقدر تونستیم زبانمون رو کنترل کنیم. یعقوب باب 3 آیه 1 تا 9، کتاب مقدس از ایماندارانی صحبت میکنه که بر حسب خدمت وفادارانشون به خداوند عیسی مسیح تاج دریافت میکنن. اول قرنتیان باب 9، دوم تیموتائوس باب 2 راجع به تاج‌های مختلفی صحبت میکنن. یکی هست کسایی پیدا میشن، عده‌ای هستن که زندگیشون رو برای عیسی مسیح گذاشتن، پولشون رو، وقتشون رو، انرژیشون رو، جوانیشون رو، خونه‌شون رو، هر چی که دارن، ماشینشون رو. عده‌ای هم اصلا این کارو نمیکنن. یا به من چه مربوطه؟ من خودم مسائل خودم دارم، زندگی خودم دارم. ولی کسانی که وفادارانه برای خداوند خدمت کردن، تاج‌های مختلفی رو دریافت میکنن. و این تاج‌ها در کلام خدا توضیح داده شده. آیه 28 میگوید مسیح نیز پس از آنکه یک بار قربانی شد، این عبارت یک بار رو دوست داره در باب 9، یک بار قربانی شد تا گناهان بسیار رو بر دوش کشد، دیگر بار ظاهر خواهد شد، نه برای رفع گناه، چون این کار کرده، بلکه تا آنان را که مشتاقانه چشم به راه اویند نجات بخشد. هللویا. چه وعده پرجلالی. عیسی مسیح برمیگرده و کلیسایی که منتظر اونه، برادر خواهرایی که منتظر او هستن، اونها رو نجات ببخشه. چه نویدی، چه خبر خوشی. او کفاره گناهان رو یک بار این کارو کرده، او دیگه دوباره این کارو تکرار نمیکنه، اما برمیگرده و بعد مایانی که منتظر او هستیم همچون عروسی، آن داماد آسمانی میاد و ما را به حضور ابدی خودش میبره. پایان این داستان خوش دوستان. تحت هر شرایطی که هستیم، تحت هر مشکلی که هستیم، پایان خوشی هستش. هللویا. مسیح فرمود خوشا به حال کسی که تا به آخر صبر کنه. خوشا به حال من و شما که خسته نمیشیم، که بگیم آقا من چرا فقط بد روحانی باشم، من چرا فقط بد گناه نکنم. ببین بقیه جوانا رو، ببین بقیه خانواده ها رو، بقیه خانوم ها، بقیه آقایون رو. ما در برابر خدا میستیم. بسیاری از ایمانداران عزیزان تعجب میکنیم، بسیاری از ایمانداران نمیخوان داوطلبانه و با کمال میلشون از گناه دوری بکنن و برای خداوند زندگی کنن، ولی من و تو بیایم این تصمیم بگیریم جز اون دسته از افراد نباشیم. من و تو بیایم خودمونو جدا بکنیم. هللویا. تا به موت صلیب، تا به وقتی که لازمه مطیع عیسی مسیح باشیم، تا وقتی او صلاح میدونه از دنیا دل بکنیم، دور بشیم و به او وصل بشیم. خدا من تو شکر بکنیم برای اون کاری که تو بر صلیب کردی. خدا من متشکریم برای قربانی نهایی تو، برای عهدی که بین تو و ما بستی. خداوند سپاسگزاریم. اقرار میکنیم خداوند تو خداوند نجات دهنده ما هستی. اقرار میکنیم تو لیاقت داری سر زندگی ما باشی و از تو میطلبیم که توسط روح خودت خداوند به ما قدرت عطا بکنی تا اینکه به تا به روز آخر به تو امین باشیم. اگر هم کلیسایی من وفادار هست یا نیست،
اگر همسر من هست یا نیست، اگر بچه ها و پدر مادر من، برادر و خواهر من هستن یا نیستن. او خداوند به من و به ما قدرت بده که تا به موت صلیب، تا به روز آخر در تو امین باشیم. سپاسگزاریم ای خداوند که تو این کار رو میکنی و سپاسگزاریم که با اتکای به تو میتونیم بران چیزی که تو از ما انتظار داری و داشته ای خداوند بتونیم با پیروزی و با قوت جلو بریم. تو رو دوست داریم ای خداوند، متشکریم که تو ما را دوست داری. در نام قدوس عیسی مسیح تو رو شکر میکنیم. آمین آمین آمین. خدا رو شکر. با این حساب باب 9 تموم میشه. فیض خدا از هفته آینده جلسه بعدی فصل 10 رو با هم شروع میکنیم. حتما بخونید. اگر دروس گذشته رو گوش نکردی یا ندیدید، حتما برید به یوتیوب ما IFCM TV یا ای باقستانی. تمام 28 درس گذشته اونجا هستش. اونا رو نگاه کنید، استفاده کنید، بهره برید. چند بار گوش کنید، بذارید که ملکی ذهنتون بشه، تمام وجودتون در بر بگیره و از خداوند بخواید که در طول زندگی زمینیتون به شما فیض بده که او را متابعت کنید. خدا برکتتون بده.